تخت جمشید یا پارسه نام پایتخت تشریفاتی پادشاهان دوره هخامنشی بوده و معماری متفاوت و گسترده آن تاریخچه غنی ایران و البته توانایی بسیار بالای مهندسان ایرانی را به تصویر می‌کشد. برای دیدن تخت جمشید باید راهی استان زیبای فارس و شهرستان مردشت بشیم. این شهرستان حدود 57 کیلومتری شیراز فاصله داره و 10 کیلومتر شمال مردشت به تخت جمشید میرسیم که در دامنه کوهی به نام رحمت که پیشتر با نامهای دیگری مثل میترا و مهر نیز شناخته میشد قرار دارد. تخت جمشید بر روی سکویی که 8 تا 18 متر بلندتر از جلگه مردشت است بنا شده و چندین بخش اصلی دارد که از جمله آنها میتوان به کاخ تشریفاتی، کاخهای کوچک و اختصاصی، خزانه شاهی و همچنین دژ و باروهای حفاظتی اشاره کرد. نام اصلی این شهر باستانی پارسه است، زیرا در زمان پادشاهی هخامنشیان قوم پارس در این منطقه حضور داشتند. پس از آن یونانیان از نام‌های دیگری همچون پرسپولیس یا پرسپولیس برای این شهر استفاده کردند که به نام پارس شهر بود. در زمان ساسانیان از نام صدستون برای تخت جمشید استفاده می‌شد. در دوران مختلف حتی این بنا با نام‌های بسیار متفاوت دیگری مثل چهلمنار یا تخت حضرت سلیمان نیز شناخته می‌شد. صدها سال بعد و زمانی که دوره پادشاهی هخامنشیان به دست فراموشی سپرده شده بود، مردم قادر به خواندن خطوط میخی روی کتیبه‌ها نبودند و تصور می‌کردند این بنا همان اورنگ جمشید است که در شاهنامه به آن اشاره شده و از همین رو آن را تخت جمشید خواندند. گفتنی است که جمشید یکی از پادشاهان اسطوره‌ای ایران بوده و جایگاه ویژه‌ای در میان مردم زمان خود داشته. نام تخت جمشید از سال 1979 در فهرست آثار جهانی یونسکو به چشم می‌خورد. مطابق با اسناد موجود، ساخت این بنای عظیم و تاریخی حدوداً 500 سال پیش از میلاد مسیح به دستور داریوش بزرگ آغاز شده بود و 150 سال طول کشیده تا کار ساخت تمام بخش‌های آن به پایان رسد. در حقیقت فرزند و نوه داریوش یعنی خشایارشا و اردشیر یکم با اضافه کردن چندین ساختمان و بنای بزرگ به مجموعه اول این شهر باستانی را گسترش دادند. برخی پژوهشگران حتی معتقدند تخت جمشید تا پایان حکومت هخامنشیان در حال توسعه و گسترش بوده. یکی از بارزترین ویژگی‌های تخت جمشید وسعت تقریباً 125,000 متر مربعی آن و کتیبه‌ها و نگاره‌ها و آثار باستانی است که در کمتر جایی می‌توان نظیرش را پیدا کرد. سنگ نوشته‌هایی که در تخت جمشید یافت شده اطلاعات ارزشمندی را درباره تاریخچه غنی و پربار ایران در اختیارمان قرار میده. جالبه که بدونیم در طراحی این مجموعه به آسونی میتوان رد پای فرهنگ و هنر اقوام دیگری مثل مادها، بابلیان، یونانی‌ها و مصری‌ها را نیز مشاهده کرد. داریوش بزرگ از ساخت این مجموعه تنها یک هدف داشت: ساخت پایتختی متفاوت در امپراتوری خود که نظیر نداشته باشد و خوشبختانه در انجام این کار نیز کاملا موفق بود. البته شواهد نشان می‌دهد که داریوش همانند پادشاهان مصری که اهرام ثلاثه را ساختند از مردم و مهندسان صرفاً به عنوان برده‌هایی برای ساخت این مجموعه استفاده نکرده. در حقیقت خشت‌های گلی که در سال 1312 پس از خاکبرداری در بخش شمالی تخت جمشید کشف شدند، اثبات می‌کنند که تمام معماران، استادان، نجارها، سنگ‌تراش‌ها و کارگرهای ساختمانی که در ساخت این مجموعه حضور داشتند، حقوق
و بیمه کارگری داشتند. حالا سوال بزرگ برامون پیش میاد. چرا تخت جمشید با اون باشکوهی به این وضعیت افتاده؟ بین کتاب‌های تاریخ که درباره سرگذشت تخت جمشید نوشته، یک نام همیشه ثابت است: اسکندر مقدونی. به نظر من هر کس که نامش خیلی سر زبان میافتد همیشه مقصر اتفاقها نیست. خیلی مواقع باید دنبال سرنخ‌هایی گشت که به همراه آن فرد باعث بروز اتفاقی افتاده. به هر حال ذکر این نکته هم خالی از لطف نیست که خیلی از مورخان معتقدند آتش سوزی بر اثر یک تصادف بوده. البته من خودم توی پرانتز بگم از نظر من و چیزایی که مطالعه کردم نه حمله اسکندر بوده و نه آتش سوزی. میشه گفت بر اثر تاریخ یک حکومتی که سقوط میکنه، خب شهرش هم اینجوری نابود و غارت میشه. حالا برگردیم به تخت جمشید باشکوه. اصلا تخت جمشید قبل از ویرانی به چه صورت بوده؟ تخت جمشید قبل از ویرانی میزبان کاخها و عمارت‌های کوچک و بزرگی بود که هر کدام برای انجام کار خاصی طراحی شده. در منابع تاریخی حتی آمده که طی آن دوران برای هر فصلی اقامتگاهی مخصوص وجود داشته و تخت جمشید اقامتگاه بهاری پادشاهان هخامنشی بوده. در دوران حکومت هخامنشیان پادشاهان بسیاری بر تخت فرمانروایی تخت جمشید تکیه زدند. دوره فرمانروایی داریوش بزرگ حدود 36 سال طول کشید. پس از آن نیز افراد دیگری از جمله خشایارشا، اردشیر یکم، داریوش دوم، اردشیر دوم، اردشیر سوم و داریوش سوم فرمانروای پارسه بودند. در شهر پارسه که قدم میزنیم، در جنوبی ترین و البته مرتفع ترین قسمت از صفحه تخت جمشید کاخی به نام هدیش را میتوان پیدا کرد که مخصوص خشایارشا بوده. هدیش کاخی مستطیلی شکل با مساحت تقریباً 2200 متری است که در تالار اصلی آن 36 ستون وجود داشته. به علاوه در یک کاخ 2 مجموعه پلکان وجود دارد که به کاخ ملکه وصل می شود. هدیش به معنای جای بلند است و از آنجایی که همسر دوم خشایارشا نیز به همین نام بوده، این کاخ هدیش نام گرفته. هرچند برخی کارشناسان معتقدند که این کاخ در زمان داریوش ساخته شده، اما کتیبه و سنگ نوشته‌هایی که یافت شده در این کاخ از ساخت آن توسط خشایارشا خبر می‌دهند. این نقطه‌ای که می‌بینید از جمله آثاری است که خیلی خوب مونده و به نسبت دیگه خیلی ویران نشده. یکی دیگه از جاهایی که توی شهر پارسه میتونید ببینید موزه تخت جمشیده. کاخ ملکه که در واقع همان حرمسرای خشایارشا بوده، امروزه به موزه‌ای بسیار زیبا تبدیل شده که در آن میتوان بسیاری از کتیبه‌ها، گلنوشته‌ها و سایر آثار تاریخی به دست آمده از تخت جمشید در این منطقه رو ببینید. اینجا در حقیقت از قدیمی‌ترین بناهایی در ایران است که به موزه تبدیل شده و آثار به نمایش گذاشته در آن میتوان حسابی شما رو سرگرم بکنه. مهره‌های دوره‌های هخامنشی، لوح‌هایی با خط میخی، پرده‌های سوخته تخت جمشید و سنگ‌نوشته‌های خشایارشا که به کتیبه خشایارشا معروف است، برخی از ارزشمندترین آثاری است که در موزه تخت جمشید میشه پیدا کرد.